قمای گل سلام شاوای روزای تاریخیه در زی روزا خاص طور پر از واقعاتی که در افغانستان کسته درو موشه مو کسته تقریبا تر محسوس مونی که مو تقریبا خودون از مو لایف در منیزی واقعات هستی از خاطر ازی که قوما کسته لمحه در لمحه کسته تقریبا سیچویشن کسته در منی چیزا کسته منی سوشل میڈیا نه صرف کسته رپورٹ نه بلکه احساسای خور کسته در منیزو بیان منن پریشانیای خوره و میتر کسته یکو غصه خوره یا خلاصه که هر چی که مطلب نه ذهنی حالت دارن یا مطلب هر چی کس که سوچ دارن سوچای خود تفکرات خور کسته انالیسیس خور تمامش کسته شیر نه همزو خاطر موت محسوس نه که مو خودور نظمو کسته در منیزی واقع هسته در زی حال کسته وقتی که یک مردوم خودون چی کسته دمی پلا باشه دیگه اونا او قز منیمزی چیزا کسته منیز واقعاتی قز مطلب دوب مومنه که بعض اوقات کسته اونا کسته ایرمیس منه که مطلب دیگه دنیا کسته واقعات را از کدام لحاظ کسته توغونه منزو خاطر ما تر محسوس کردم که خوب است مطلب می دوران که مدرو توغنی توغنی که مطلب دیگه دنیا کسته می واقعات را کسته چطور توغنه مو خودون مخصوص خود یک خاص پرسپکتیو داره چر که مو خودون متدم پلاسته لیکن دیگه دنیا که مطلب اونا چطور توغنه دیگه همزو خاطر کسته ما گفتم یک چند مقالار کسته مو برو در کنم اونار کسته ما کم میخانوم دیگه کسته تاکي مو دیگه هم کسته خبر شنی در نظر از ما که او قضیات شاید فرق نباشه از او چیزایی که مو آلریڈی خبر استه لیکن باز هم شاید خالی از فایده نباشه که اگر مو توکنی پرسپکتیوی از اونار کسته دیگه همزو خاطر ما برای اولنا مقاله کسته اینی رپورٹی فارن پالیسی کسته انتخاب کردم ای کسته یک رپورٹ استه در کشمون جه دمانی سکرین کسته مینگرنن کسته تایتل شی در نظر از ما یک دانه تاریخی تایتل مگه حکومت افغانستان کسته چپا شد اشرف غنی کسته تو طاقت ملک رهی لکت ما مطلب بازرگی ترجمه دایرکت ترجمه نمونم لزیمان از خودون کسته ترجمه منم دیگه مطلب مین هیدلاین چسته و ریزه هیدلاین کسته دراویرم که حکومت آمریکا کسته چیزا منه درو امبسی خور کسته از اونجی خالی منه و دمزی حال کسته دیپلومات شی قدر آفیشیل کسته خودون خور تیار نه برای یک انسانی بحران که میتن از منیزی کسته پیدا شنه دیگه ما بلیزی فوتور کی اینش مدرو میگنی نه انتخاب کرده برای زی رپورت خو یعنی فوتور کسته ما برای زی میخوایم مقصد وقتی که ما میخواست رپورت بخوانم باید ما کسته انالیسیس خود شامل نکنم لیکن وقتی که ما فوتور اینجی که ما وش کردم در نظر از ما مات که درباره زی یک چند لفظ که است از اپینین خود خود بدم یک ریزه انالیسیس اگر کنم کسته به بسیار بهتره خود از این دوران که تمزی روزای تاریخی که مو درو که واقعات در سوشل میڈیا وش کردی خب هزارها دانه فوتو اومد هزارها دانه کسته اگر هزارها دانه چند صدها دانه کسته ویدیو کسته اول اومد دیگه اونا پیش کی و آدمایی که مطلب میخواست برای زی مخالف فوتو انتخاب کنه اونا میتونست یک گلوک یک وسیع انتخاب داشت اونا میتونست یک گلوک سبجکت هر کسته یک گلوک چیز هر کسته انتخاب کنه لیکن برای زی کسته اینا ای دو یک فوتوی بیسیکلی اگر شما غور کنین ای فوتوی یک دانه ویگن است دیگه برای زی کسته ایر که اینا انتخاب کده یکش دروازه ویگن است بزمانیزو کسته خاطینو ششته اگر مطلب بسیار معنی خیز فوتو آمده از خاطر ما گفتم یک لازم ما کسته تو کنم و انالایز کن دمانی فوتویی که دولی کلکین کسته از این چیزا لگه ده ویگن است منیزو کسته فوتو یک دانه خاطیوی کسته که درو گریانه یا مطلب یک دختر بچه که مطلب کسته درو گریانه دختر بچه مقصد از مست که ریزه دختر که چیزا کسته بس دبلیش که و دو دانه چیزا لکایی کده مطلب ناره لکایش ده دلت بکفه دستت نرسه بسیار معنی خیزه زیادی از مو معنیش خبره لیکن بعض هم نه که اگر موقع خبر معنیش فارسی از مو کمزور ما در گفته میتونم که مطلب دلت بکفه مطلب اگر یکو واقع تو بگردی که دل تو قص خراب شنه که تو بگی دلم پارم شه نسبه گو تر بالکل چیزا والا بسیار بد واقع
میخانوم که تو بسیار از متاثر شدیم که دل تو زیاد متاثر میشه، یعنی دل آدم پارام شه، لیکن دستا آدم که است دست تو نرسه، مطلب از وسط تو نواشه که تو قدرناک است مدد کنی، بالکل یک بی‌بسی والا سیچویشن که است دیگه. ای فی الحال می پیکچر که است در مو پرار چیزا می سیچویشن که است می چیزا که است دلت و کفا دست نرسه که است تقریبا پیکچرایز منه دیگه. خاطر ما استادشتم گفتم فوتو چیزا کنم و دیگه گپ است که منی اردوس چیز که است فوتوی خاتونور که است در اون شما میگردن. این مطلب یک مینینگ داره، مطلب یک چیزا داره در نظر از ما که است نام یک پیغام را که است نشود و پرسپکتیو از ناست و این است که مطلب نام گاد حکومت طالبان که در مایه از تمام زیاد نقصان و گروه که پالمونه و که است زنا است که اونا از حقوق که است چیزا میشه نه صرف تمام از حقوق که دورانی از 20 سال که نا گرفته بود، اگرچه اونا کافی نیه لیکن هم کم چون که اونا گرش ماده دونام نه صرف از گرش مورا و اینا که است یو گروه است که است تمام شاید زیاد شکار ظلم و ستم شونه. این مطلب یک پرسپکتیو مغربی است در نظر از ما که مطلب فارن پالیسی که است میخواستم یک زنش که در دنیای پیغام را که است نشوده دیگه. خب ما انالیسیس از خود رو پس اونم بوری دبلی خود رپورت که رپورت که است چیز موگه. خب اولنی ایسی رپورت موگه که حکومت افغانستان که است چپا شد، روز اتوار حکومت افغانستان بالکل چپا شد از این که مطلب اشرف غنی صدر از ملک است و ملک توتانه و جنگجویان طالبان که است در منی پایتخت در کابل که است اینا که است انتر میشه و کماندر یزو جماعت که است یزو گروپ که است ای دعوا منن که اونا که است صدارتی محل را که است قبضه کده. خو یک سی رپورت دیونای سی رپورت بس دوباره یو اس میگه که مطلب افغانستان منی یک هفته که طالبان در تیزی تقریبا یک درجن که است پایتخت صوبهار که است در من یک هفته اینا گرفتن در این قصد تیزی که نادرو چیزا منن ادوانس منن یا مطلب درو پیشرفت کدر یا ملک گرفتر هیه. یو اس که است فولم زو امرجنسی والا که است هزارها دنه فوجای خور که است در کابل که است رایی که تاکه اونا که است امبیسی از نار که است چیزا کنه از اون چی که است ویکویت کنه یا مطلب خالی کنه مردم های کارگرای خوره دیپلوماتس های خور که است از من امبیسی خالی کنه. دویم نه سی رپورت. خب سیم نه سی رپورت که است چیزا مونه درباره سرپرایزی حکومت آمریکا که میزنم که حکومت بایدن ادمنستریشن می موجوده حکومت که آمریکا که است لیدرایز نه که است بالکل حیرت زده شدن از اینکه در قصد تیزی که است چیزا شدن نامزی چیز است حکومت که است چپشتن از خاطر ازی که در پیشنه دو دهم یعنی منی 20 سال که است امریکا که است تقریبا $2 تریلیون که است خرچ کرده بود برای ازی که اونا که است نشن را جور کنه ملت سازی برای ملت سازی چیزا که است و همینطور که است در ملی فوج افغانستان که است ملی ملیتریز نه که است اینا اینوستمنت که تقریبا $2 تریلیون که است. در نظر از ما که $2 تریلیون اکثر مردم مانیش خبر است اونایی که خبر نیه مطلب ما مطلب گفتو از خود خور مگم که 1 تریلیون که است برابر 1000 بیلیون است 2000 بیلیون که است تقریبا 2000 بیلیون و 20 سال که است برایزی که حکومت جور کنه ملت سازی کنه و فوج جور کنه. این مطلب این سی رپورت که است. خب بس دوباره چند از زبانی چند آفیشیلز یو اس گب میزنه اونایی که موجوده هم است اونایی که سابقه هم است و اونایی که یک چند مالتیپل تورز داشته در افغانستان اونایی که رفته در افغانستان و از نزدیک است اونا وش کده اونا هم مورد که است در منی استیت دیپارتمنت مطلب وزارت خارجه امریکا است مورد اونچ که است بسیار دیمورالایزد بعضی مردم که است بعضی است و کارگرایی که در منی استیت دیپارتمنت بوده اونا که دوران اینترویو که است د گریه آمدن مطلب او دیدایش که است برو بداشتن مطلب دیلایش که است در میداشتن. خب باز چیزا که است متر دیپلمات سر که است در منی یو اس امبسی د کابل اونا را گفته شده آردر داده شده که شما داکومنت سر که است سنسیتیو داکومنت سر که است دیستروی کن و خودون از نار که است زیر هلیکاپتر یا آرمی یا مطلب آرمرد ترانسپورت که است ترویزو که است اونا که است در کابل ایرپورت بورن.
خب تقریبا یک ویسه نال دیگه سی رپورتی رو مگه که تقریبا یک ماه پیش کسته جو بایدن که موجود صدر امریکا است او گفته بود که چیزا کسته مو نمیتنی موجوده کسته ازی که مطلب موجوده حالات افغانستان را کسته قد شکستی امریکا د ویتنام کسته هر دو شرکسته کمپیر کنی یا هر دو شرکسته مقایسه کنی ده که خو چکار شده ده چیزا کسته د ویتنام کسته او یک مطلب خاص پیکچر است مایره میخوایم درباره بیرم کسته درباره اسکرین کسته شما اینجا مینگرنن یعنی یک دنه فوتو است که مردمای لاین است و در او کوشش نباید چت بره ولی چت کسته یک دنه هلیکاپتر است خو یو اس امبیسی است که در 1975 یعنی اینجا کسته شما مینگرنن یک کسته در پرینت کسته پبلیش کرده منیزی کسته او کسته چیزا کسته در وقتی که 1975 در اپریلی 29 و 30 اپریلی 1975 کسته وقتی که امریکا کسته میخواست مردمای خور از منی سایگان کسته یعنی از منی ویتنام کسته برو بدر کنه منی 2 روز کسته نه تقریبا 7000 مردمای کسته از برای چه امبیسی زیر هلیکاپتر کسته اینا خارج کردن برو بدرشتن مطلب در آخری روزای ویتنام وار بس مطلبی بسیار پاورفول پیکچر است از شکستی امریکا کسته در ویتنام بزینا کسته نمیخواستیم موری کسته تازه شنمی واقعات کسته ریپیت شنه در کابل کسته بس همزو خاطر کسته صدر امریکا گفتد که تقریبا یک ماه پیش گفتد که مطلب مو نمیتنی مقایسه کنی موجوده حالات را کسته قد چیزی شکست ویتنام که امریکا در 1975 کسته فیس کرده بود دیگه کسته همزو خاطر جو بایدن کسته گفتد این در واقعی نخواهد چونه که مو مردمان کسته از بلی روفی امبیسی خیان از بلی چت امبیسی کسته زیر هلیکاپتر کسته مو خارج کنی دیگه کسته خب بس دیگه سی رپورت مگه که یک ریزه حصه دیپلماتسی امریکا کسته در کابل مومنه و خاص طور پر در ایرپورت کابل کسته مطلب از او است که یو اس امبیسی ری نخالی نه و یو اس امبیسی کسته در ایرپورت کابل کسته منتقل میشه تا که در صورت یکو امرجنسی کسته نه اونار در زود سے زود از ملک کسته برو بدر کنه خب در علاوه یو اس کسته دیگه علای یو اس کی در نیتو میشن در افغانستان کسته رفته بود مثل کانادا دنمارک و نروژ کسته اونام کسته اعلان کردن که اونام کسته امبیسی های خور کسته خالی مونن و آپریشن از نا کسته مطلب کار امبیسی ها کسته فیلال استاپ میشه اونا کسته ملک را کسته اعلانه بس میتر کسته به امبیسیدری بریتانیا گفت که اونا توقع اونا که اونا تا روزی چیزر کسته تا روز دوشنبه را امبیسی خور کسته خالی کنه خب یعنی دیگه سی رپورت خب موری کسته پیش بازین چه کسته مطلب یک تنقید را در اون شو مده دوباره بله دیسیژنی از اینکه مطلب یو اس فیصله کرده بود که مطلب از اینجا برو در میشه مگه کسته هوگو لورنس کسته که مطلب یک تاپ یو اس دیپلمات مونده بود در کابل کسته در امبیسی کابل کسته یو اس امبیسی کابل دوران در 2016 و 2017 کسته او گفتد کسته بسیار یک این دیسیژن که گرفتن این بسیار یک سیاه داغ کسته در منی ریکارد کسته خاتمن باز او گفته بود که ضرورت نبود که ما مطابق از تیزی فیصله کنی بایدن میتونست کسته صبر کنه یکم صبر کنه و تقریبا گو 6 ماه بگیره و امی پورا پروسس کسته بسیار از قریب کسته توخ کرد خب دیگه سی رپورتی رو مگه که طالبان کسته درو قد چیزا کسته قد حکومتی افغانستان کسته درو در دوحه در پایتخت قطر کسته درو نا کسته منی خو چیزا مونه مذاکرات منن و درو دوران گفتگوها جاری است که یک دنه ترانزیشنل گورنمنت یا عبوری حکومت کسته اونا تشکیل بدن کسته لیکن ماهرا کسته و امیتر کسته سابقه یو اس آفیشیلز کسته ایتر سوچ منن که
کسته طالبان کسته میخواه پورا طاقت را کسته بگیره از خاطر ازی که موجوده پوزیشن طاقتور پوزیشن که اونا هسته و قصد تیزی کسته که اینا ملک را کسته گرفته بود. خب علاوه یو اس حکومت کسته علاوه ازو کسته چیزا کسته یو اس دیپلوماتس قد اید ورکرز کسته اونا کسته خودون خوردارو تیار مونن برای اسی که وقتی که طالبان کسته یک دفعه که پورا حکومت در کسته بگیرن دیگه اونا توقع مونن که یک ملک کسته مردم مهاجر میشن و یک انسانی بحران کسته در اونج کسته موشه از خاطر دوران از خاطر ازی که اونا بسیاری مردمایی که در افغانستان هسته اونا کسته کوشش نکی اکستریمیست گروپ را کسته و ظلم هایش که بله مردم همشه اونا کسته از او توتا کنه دوران توتا کسته یک لوک ریفیوجیز میتنه شونه و ای کسته میتنه یک انسانی بحران کسته چیزشنه و اموتر کسته اینا توقع منن که چیزا کسته خاتونو و دخترو کسته تمام حقوق خور کسته از دست بیده دزی 20 سال که اینا گرفته بود. خب دیگه مطلب یعنی یک اید ورکر است در نام لیزا کرتیس دیگه ایسی چیزا کسته او مطلب توقع منه که مطلب مگه یک انسانی بحران کسته موشه دیگه کسته. خب دیگه اونا موگه که اگر مو توخ کنی که طالبان در 2015 و 2016 یک بسیار مختصر وقتی که اونا قندوز را که گرفته بود اولنا کار که اونا کست از پشتی او تر خاتونو گشت که برای NGOs کست کارم کرد دیگه اونا تر خاتونو را کست خاص طور پر تارگت کیلینگ کردن دیگر دیپلوماتس ها کسته میتر مطلب چیزا کدن میتر اظهار خوف کدن درباره هزی که مطلب خاتونو کسته چکارم شقت خاتونو کسته در زیر حکومت طالبان کسته دیگه یک دنیز نگفت که یک کانتکت که اونا دارن در منی افغانستان و کو خاتو هسته او خاتو کسته تر سوچ مونه که یک بلوک خاتونو در منی اول ما که وقتی که طالبان حکومت را در کابل بگیره منی اول ما اونا یک بلوک خاتونو را کستم خات کشت خاص طور پر او خاتونوی که چیزا کده برای حکومت کار کردن خواه و اونایی که قد حکومت آمریکا کار کردن یا قد مغربی ملکا کسته کار کردن. خب دمزی دوران دیگه سیزی کسته درباره ریاکشنی سکرتری آف استیت کسته انتونی بلینکن را کسته گابزور کسته درو میزنه. خب اول نیستشی است که مطلب کنفرم کرده که مطلب یو اس امبیسی کسته در کابل رپورٹ کسته منتقل میشه و یک ریزه ایسی دیپلوماتس کسته در منی ملک ممنه دیگه هموتر کسته چیزا کسته دیگه ایسیش کسته درباره بایدن است که مطلب مگه تقریبا 5000 امریکایی فوجی کسته برای ازی که مطلب هلپ کنه یو اس آفیشلز را که ویکورد کدو امبیسی آفیشلز را زمانی افغانستان کسته مطلب تقریبا 5000 فوج کسته اونا دیپلوی کده که اسمانی زو 1000 فوج کسته از 82nd Airborne Division هسته. خب دیگه کسته و همو ترکست بایدن چیزا کده مطلب طالبان را دمکی داده که اگر اونا کسته یو اس پرسنیل را کسته جاناش را کرده خطر انداخت یک سترانگ ریسپانس کسته از طرفی فوج امریکا کسته میتنه بگیره. خب باز چرکی بایدن ادمنستریشن کی از خاطر می که فیصله کده درو زیاد تنقید میشه بس سکرتری استیت کسته بلینکن کسته کوشش کرد که مطلب چه پارتی ازی بلیم رکسته از بله بایدن ادمنستریشن کسته پس کنه و اور کسته بله چیزا بنداخته بله کسته بله فوج کسته دیگه او گفتن که بایدن بلینکن کسته مید پریس را موگه که چیزا کسته انٹرنیشنل کمیونٹی کسته دمانی 20 سال کسته بلیونز آف ڈالرز کسته چیزا کده خرچ کردن که مطلب تقریبا 3000 دانه 3 لک فوج را کسته چیزا کنه تربیت کنه و او فوج کسته ایر فورس هم داشتن یک چیزی که طالبان کسته نداشتن و میتر کسته جدید هتیارا داشتن دیگه
لیکن بدقسمتی کستا اونا کستا نتونستن که ملک را کستا دفاع کنن. یعنی مطلب چی است که مطلب نه منیزی کستا قصور از فوج است که اونا کستا نه صرف سیلک فوج است، ایرفورس داشتن، دیگه مادرن ویپنز داشتن، لیکن اونا کستا از ملک و کستا دفاع نتونستن. بس علاوه ازی که مطلب فوج رو چیزانه بزو موگه کستا مطلب پیشنه ادمنستریشنی دانالد ترامپ هم کستا قصوروار است. از خاطر ازی که اونا کستا یک دیدلاین داده بود، ما دیدلاین را کستا د وراثت از ما ملاو شده، اونا کستا چیزا کده بود، نگوشیت کده بود که چیزا کستا ما ویدرال نی مطلب فوجار کستا از منی ازی کستا برو بدر منی. در باوجودی از این نگوشیشن و دیدلاین که مطلب پیشنه ادمنستریشن اشتد مگوت اگر مطلب بلینکن مگه اگر مو چیزا مکدی اگر بازم کستا مو فیصلم کدی که مطلب مو فوج خورنج میلی باز طالبان کستا بلی ازمو کستا تیگ مکدن بازمی جنگ کشمو درو مینگنی که برای پوری افغانستان میشه، بازمی کستا بلی فوجه امریکایام شد، باز مو مجبور بوده که مطلب مزید فوج بندختین و امروز ما در پیشی نیوز هنش کستا ششتا و شما از ما در پرسان میکردن که چر شما کستا هزارها دانه فوج رو اونجا واپس در افغانستان رایمونین و یک جنگ را کستا دوباره میخواین آغاز کنین که مو باید کستا ختم مکدین. خب خلاصه گپ کستا بز مطلب امیر دوباره تزی که مطلب درو دیگه سی رپورت دوباره زیمگه که درو بایدن ادمنستریشن کستا درو زیری چیزا مای سوالا کستا که چرا کستا مطلب اونا کستا اندر استیمیت کده بود که د سپیدی که مطلب طالب حکومت افغانستان میتونست کستا چپشنه دیگه کستا بعض مو مطلب مو چیز را بیسیکلی مو رپورت نه که مطلب اینا توقعونم کد که مطلب چیزش نه قضو چپش نه مطلب اونا کسی یک کوتیشنی بلینکن را کسی سیکرتری استیت را کسی اونجون شوم ده که گفت که ما تر خیال نمونم که وقتی فوجای مو که در جولای و اگست یا مطلب آغاز ستمبر کی از منی فوج از منی چیزا کسته از منی افغانستان برو بدرشنه حالات کسته بالکل د تیزی خراب میشه. مطلب د اگست 10 کسته واشنگتن پوست رپورت کرده بود که چیزا کسته اینتلیجنسی آمریکا کسته مطلب چیزا کده از این پیش مطلب اختیار داده بود یا مطلب وارنینگ داده بود که طالبان کسته میتونه وقتی که فوجی امریکا کسته از افغانستان برو بدرشنه طالبان میتونه دمنه 6 تا 1 سال کسته چیزا کنه حکومت در کسته چپا کنه. لیکن اونا کسته زو بعد چیزا کدن یه استیمیشن خور کسته اونا ریوایز کدن پس بعد گفتن که میتونه دجای 6 تا 1 سال دجای 6 تا 1 سال کسته و میتونه دمنه چیزا کسته دمنه 3 ماه یا منه 90 روز کسته بگیره. خب مطلب توقعی گابت مطلب سیکرتری استیت درم گفت که مطلب اگر مو فوجه بدر کنی تا ارلی سپتامبر کسته چیزا کسته حالات کسته خراب نمیشه. این مطلب متوالد اگست سپتامبر تا والد نرسیده طالبان کسته کابل را کسته گرفتن. خب از بعد که اونا ریوایز هم کرد 90 روز و هم کسته درو غلط بدر شد چپ توال 90 روز توال پر فوجه پر بدر ایت نشدن 90 روز هم توالی 90 روز بلکه من یک هفته کسته تمام مطلب گلیمی حکومت کسته جمع شد. خب دیگه کسته یک قصه دوباره فیوچر کسته لاست سی رپورت کسته دوباره فیوچر کنسرن است که بعضی از کانگرس منا که اونا رینالا میکرز مگه اونا کسته مطلب کنسرن خوره مطلب خوف خوره زیر چیزا کدن که چیزا کسته وقتی که طالبان کسته حکومت افغانستان که کنترل نه یا واپس کسته پناهگاهی دهشتگردا جوړ نه و کسته مو واپس کسته بینگرنی مو چیزا کسته مو از این مطلب مطلب از 9/11 پیشونه پناهگاه دهشتگردا و دمو کسته دوباره پناهگاه دهشتگردا شنه و اون کسته دهشتگردی کسته پروان چڑاو شنه تمام اردو والا و میگم فارسیش کسته و اکوالنت د زین فعلا نه. خلاصه که چیزا کسته دیگه ریپابلیکن والا کسته منیزی چیزا نه مایکل میکال که یک ټاپ ریپابلیکن است د منی هاوس فارن افیرز کمیټی که است او سی ان ان منی انټرویو گفت که مطلب ما امید نم که مو واپس د افغانستان نری لیکن کسته
برای آمریکا کسته یک تریت کسته خاتمند بس چیزا کسته میکل کسته مطلب مو ریپبلیکنز کسته بایدن ادمنستریشن را بلیم مونه برای موجوده بحران کسته از خاطر ازو که مگایی یک دفعه که چیزا کد یک دفعه که فیصله کد بازی کسته از باید میتونست بازم میتونست یه دیگه قرار کسته کنه یه میتونست کسته برایزی کسته پلین کنه برایزی کسته یک خاص استراتژی داشته باشه لیکن اینجا گودنه پلین نیسته مطلب کسته و اینا کسته درو یالی ریس مونه که چیزا کنه تاگدن در ایرپورت رفتن مطلب ریس تو ایرپورت و کوشش نن که چیزا کسته یک گلوک مردمار هر چقدر که مردمار میتونه از منی ملک کسته برو بدر کنه دیگه مقالار کسته ما برای دیگه ویدیو میلوم از خاطر ازی که ویدیو کسته بسیار آلریدی کسته لینک داشتن و بورینگ هم میشه خب امید منم که شاید اگه نو چیز کسته در ما که اگه نو چیز نمایه چیز که تقریبا تمام چیز منی نیوزه لیکن بعضم اگر میتونه یگو نو چیز باشه یا مطلب کم از کم موری بیده که مطلب دیگه دنیا مطلب دیگه طرفی آو کسته حالات و سیچویشن کسته چطور توقمه. تشکر.